چکاپ رایگان بدن تو 50 ثانیه. دیگه لازم نیست بری 4-5 میلیون هزینه بکنی آزمایش بدی. یه روش ساده به هدیات میدم، اونم نه روش من، روش ابوعلی سیناست که انجام داده و گفته که رایگان چکاپ رایگان تو انجام میدی. ویدیو رو حتما سیوش بکنید و این موضوع رو با دوستان و عزیزان زندگیتون به اشتراک بذارید. یه استکان آبوره رو میل بفرمایید، 50 ثانیه صبر کنید. اگه دهنتون آب افتاد یعنی قند خونتون بالاست. اگه دهنتون خشک شد یعنی اختلالات کبد داری شما. اگه دهنت کپالود و چسبناک شد یعنی شما چربی خون داری. اگه سردرد گرفتی بدون فشار خون داری. عرضم به خدمت شما که حتما این موارد رو حواستون باشه، بعدش هم برید سراغ درمانش.